پیغمبر اکرم فرمود اذا قرأ المؤمن آیت الکرسی، اگر یه آیت الکرسی بخونید و جعل الثواب قراءته لاهل القبور، ثواب این آیت الکرسی رو برای تمام اموات تو طول تاریخ لاهل القبور، برای تمام اموات مؤمنین و مؤمنات بفرستید، ادخله الله تعالی قبر کل میت، خدا ثواب این رو به تک تک اموات، میلیون ها نفر بودن دیگه، بهشون میده. منتها و خلق، مهم اینجاست، بحث ما این بود، به خود شخص چی؟ و خلق الله من کل حرف ملکن، خدا به ازای هر حرفی از آیت الکرسی، هر حرفش یه ملک خلق میکنه، یه فرشته خلق میکنه، یسبح له الی یوم القیامه، تا روز قیامت برای خود این هدیه دهنده تسبیح میگن، ذکر میگن، برای خود این هدیه دهندگی آیت الکرسی.